اینکه خستگی هنرمندان خوب دیار مازندران و ایران خستگیشون در برم، به افتخارشون یه دست خوب بزنید.
دلتون بشین.
آقای دکتر ظاهراً ما تا شب دیگه هستیم دیگه. نه ما میخوام خب چون یه ترانه رو من قول دادم به دانشجوی خوب ایرانی ما در اینجا، من این ترانه رو باز مجددا به یاد استاد محمد رضا شجریان تقدیمتون میکنم. امیدوارم که مورد قبول شما واقع بشه. اگه بلدیدم با من بخونید دیگه. مرغ سر
ممنون، تشکر از هنرمندان معظم ایران با طالب خانی خود گوشهای ما را نوازش کردند. یک جهان ممنون، تشکر، خوش آمدن، صفا آمدن. ما متواتر پروگرام دیگری داریم که او پروگرام اکادمیک است و شروع یا آغاز مقالات دیگر ما است. از استادان و دانشجویان محترم خواهش میکنیم که بر جای خود تشریف داشته باشند و ما اولین سشن اکادمیک خود را شروع میکنیم. تشکر از شما. प्रोजेक्टर के पर्दे को ऊपर करें जरा। Thank you.